میانی دوشنبه و مسکو برای از سرگیری پروازها با استثنای تأخیر یک پرواز سومون ایر به سنت پتربورگ توافق شده است. شب گذشته از فرودگاه دوشنبه شرکت‌های روسی 4 پرواز و شرکت‌های تاجیکی 3 پرواز اجرا کردند. تاجیکستان و روسیه توافق کردند که از ساعت 12 شب 5 اپریل تمام محدودیت پرواز هواپیماها را به دو سمت از بین میبرند. این توافق روز 4 اپریل در جریان مذاکرات هیئت‌های بلندپایه دو کشور در مسکو حاصل شد. تنش هوایی میان دوشنبه و مسکو از 12 مارس شروع شد و هفته گذشته هر دو جانب اکثر پروازهای همدیگر را به کشورهای خود منع کردند. در میان صدها نفر که اکثرا مهاجران کاری بودند نتوانستند سری وقت به روسیه به کار خود برگردند. هر کسی که او قبواری بد نکرد بلیتشون رو وزارت کردند. کسی که سروسیمه بد بود جرزینی بیشکک الماتو توشکان فرستادگاه نویسین رفتن. هسته که با آدمایی که میگن که تیز بیوگن امروز باید پریسمن کشود در جای کارشون رسیده میبینن که بلیت خریدن رفتن نپرید اومدن انا ضرر دیدن. صبح امروز ده ها نفر که چپته های خود را بازپس داده بودند دوباره می خریدند ولی گرانتر از نرخی که هفته پیش بود. ما 2420 گرفته بودیم. از بود 2450 70 شده. چند روز از کارتون دیر مونده؟ ما این اکه یامو میشده بودیم. او اکه دیر میکنی میموندی ایکو. همین کی بود روزی پروازش باید روزی دیمی بود. روزی دیم دا اتکاس کردم. پگاش گفتم بیم بلیتونو بگیریم. حاضر اومدیم بلیت ها پراگی دادم. با روزی 16 میگه هویه. مذاکرات هیئت‌های بلندپایه ساحه نقلیات و هوانوردی تاجیکستان و روسیه روز 5 اپریل نیز در مسکو ادامه دارد و در پایان این مذاکرات بین جانب‌ها سند امضا خواهد شد. سازش جانب‌ها این شد که گرافیک یا جدول پروازها بر اساس منفعت‌های دو طرف تهیه شود. شادمان یتیم، آزادی، دوشنبه.